پیشگوییه بچه‌ها، پیشگویی‌های منفی. پیشگویی چی میگه؟ میگه یعنی قبل اینکه اتفاقی بیفته میگی من میدونم همه چی خراب میشه. البته همیشه هم منفی نیست و اگر هم مثبت هم فکر کنیم جزء خطاهای شناختی به حساب میاد. در واقع پیشگویی یعنی من بلد نیستم در زمان حال زندگی کنم، از عواطف و ماجراهای منفی فرار میکنم، به جای اینکه امروزم را بگذرانم یا غرق گذشتم و مدام ماجراهای قبل رو تکرار میکنم، یا به جای اینکه به خودمون برسیم غرق کارهای مردم میشیم و سراغ آینده میریم و مدام میگیم بعداً چی میشه. ببینیم بچه‌ها، چه پیشگویی چه مثبت باشه چه منفی بده. پیشگویی یعنی که از گذشته به آینده. قرار کجا باشید؟ حال رو از دست میدید. خیلی وقتا رفتارهای ما در زمان حال باعث میشه که اون تجربه گذشته دیگه در آینده تکرار نشه. خب پیشگویی باعث میشه که دقیقاً رفتارهای ما در زمان حال چی بشه بچه‌ها؟ ایگنور بشه، در نظر گرفته نشه. یعنی نقش ما در رفتار کردن در زمان حال چی میشه؟ نادیده گرفته میشه. درسته؟ پس این باعث میشه نادیده گرفتن نقش ما در زمان حال برای جهت دادن به آینده. این خیلی مهمه. قرار ما در زمان حال باشیم. ببینیم بچه‌ها، موضوع خیلی مهم اینه، هر لحظه یه هستی بین دو تا نیستی. زندگی هم همینه ها. کل زندگی رو در نظر بگیریم، زندگی یه هستی بین دو تا نیستی. قبل تولدمون که ما نمیدونیم چی بوده، در واقع برای ما نیستیه. آینده هم که برای ما نیستیه. خب حالا هر لحظه رو در نظر بگیریم. هر لحظه از زندگی هم میشه مرگ گذشته، تولد آینده. این دوتا که هنوز نیومده، که این که نیستیه، این هم که هنوز نیومده، این هم نیستیه. پس هر لحظه ماست که فقط هسته، وجود داره. خب حالا وقتی این رو به این مهمی رو ما از دست بدیم، معنای زندگی رو خوب احساس نمی کنیم. معنای زندگی ما بچه‌ها در لحظه های زندگی جاریه که خیلی وقتا ما با خطاهای شناختی اون لحظه ها رو از دست میدیم. حتی خطای ذهن‌خوانی. بابا شاید یه آدمی تغییر کرد، ما با شناختی که از قبل داریم نسبت بهش میایم عکس العمل اون در لحظه حال و زندگی اون در لحظه حال رو در نظر نمیگیریم. پس یادمون باشه بچه‌ها، ما با خطاهای شناختی معنای لحظه رو از دست میدیم، در صورتی که تمام تلاش ما اینه که معنای زندگی رو در لحظه پیدا بکنیم. دقیقاً مغایر با اون چیه که حال ما رو خوب میکنه. درست شد؟ و باعث میشه که ما قربانی نباشیم. پس با پیشگویی ما در واقع قربانی گذشته میشیم بدون در نظر گرفتن زمان حال. بچه‌ها، پیشبینی با پیشگویی فرق داره. یه وقتایی ما پیشبینی میکنیم. خب پیشبینی یعنی که من میام چیکار میکنم؟ میام برای اینکه یک سری تجربه ها رو تکرار نکنم یا یک سری موقعیت ها رو بتونم در واقع درکشون بکنم، چیزهایی که بالاخره برای ما پیش میاد و تو اون موقعیت درست رفتار بکنم، سری پیشبینی ها میکنم. مثلا من پیشبینی میکنم که وقتی خشمگین شدم چطور باید رفتار کنم. بالاخره همه آدم‌ها یه زمانی خشمگین میشن. من پیش بینی میکنم که اگر خدایی نکرده عزیزی رو از دست دادم چطور باید رفتار کنم. من پیش بینی میکنم اگر یک روز تصادف کردم چطور رفتار کنم. من پیش بینی میکنم اگر یک روز مریض شدم چطور رفتار کنم. یکی از کارهایی که ما تو کلاس‌ها تو جلسه مشاوره بچه‌ها انجام میدیم پیش بینی کردنه. یعنی ما خودمون رو به صورت دگر احساس
یعنی احساس نه اینکه بریم اونجا دقیقا احساس اون آدم رو درک کنیم که اونجاست، چون وقتی که خودمون رو میذاریم دقیقا جای اون آدمه انقدر هم دردی میکنیم که ممکنه جذب اون موقعیت رو زیاد کنیم که حالا اینا رو تو شفا و معنویت براتون توضیح میدم. ولی به صورت دگر احساس، یعنی اگر من در این موقعیت باشم چه میکنم؟ اگر من جای دیگری در این موقعیت باشم چه میکنم؟ مثلا اگر من مریض بشم، کرونا بگیرم، الان برم ببینم تستم مثبته، چه میکنم؟ این میشه پیش بینی که اگه این اتفاق افتاد ما چه تعمیداتی رو انجام میدیم برای که بگیریم. وقتی پیش بینی میکنیم خیلی از مسائل منفی اصلا اتفاق نمیفته. چرا؟ چون داستان ها میان که در واقع ما بفهمیم که در اون موقعیت چه کاری درست انجام بدیم، یعنی درس ها رو بگیریم و تلنگر بزنن. وقتی ما درسمون رو بلدیم برای چی میان؟ بچه ها اینو با هم بخونیم. پیش بینی یعنی دگر احساس رفتار کنیم، یعنی مثل فیلم یک سری از ماجراها رو در واقع تصور کنیم و بتونیم پیش بینی کنیم که در اون موقعیت ها چگونه عمل میکنیم. همون چیزی که الان راجع به کرونا من پرسیدم. در پیش بینی فقط خودمون رو قوی‌تر میکنیم و حدس نمیزنیم که در آینده چه اتفاقاتی خواهد افتاد و میگوییم حتی اگر اتفاق رخ داد من مجهزم و میتوانم از پس آن بر بیارم. اون قسمتی که ما به ترس هامون غلبه میکنیم. ولی پیشگویی باعث میشه که اونقدر به خودمون انرژی منفی میفرستیم که اصلا قدرت حرکت کردن در جهت مسیر رو از خودمون میگیریم و مانع حرکت ما به سمت درست میشه. پس یادمون باشه پیشگویی با پیشبینی فرق داره. پیشبینی در واقع برای مجهز کردن خودمونه، پیشگویی یعنی لحظه رو حالت بد. دقیقاً. ولی پیشگویی در واقع میاد قدرت لحظه حال رو از ما سلب میکنه.